تایلندیا رجب رسم تایلندیا رجب رسم تایلندیا رجب خانم سمیه حاجی‌زاده به اطلاع خانم سمیه حاجی‌زاده به اطلاع یا
یه درست برد با استفاده از نیروهای شارژی الگوشه 10 تا 15 تا دارم بطری های 15,000 یه 15,000 برداره 15,000 خراب بطری های 15,000 چمدان ساک پشتی بیا جلو 30 تومنه برای جنبه محتای بهاره تازه شال 50 میره با ماشین آره عقیق‌تر پولی دستی بیا راحتی مسافرت دیاره شلواره یه جریم بریم اون بر بیا تک پر است 70 تومن 200 تا تنه بدم بهش بگم که حالا
پشت دری ها چونه پشت دری پسرش هست؟